اشرف غنی کجا رفت؟ آیا او با یک تصمیمی از پیش نوشته شده فرار کرد یا دستهای پنهان او را مجبور به ترک افغانستان کرد؟ آیا وطن را رها کرد تا جان خودش را نجات دهد یا نقشه بزرگتر در کار بود؟ نقشه‌ای که آمریکا، طالبان و حلقه نزدیکانش در آن نقش داشتند. این یکی از بزرگترین معماهای تاریخ معاصر افغانستان است. معمایی که هنوز هم میلیون‌ها افغان در جستجوی پاسخ آن است. امروز پرده ها را کنار میزنیم و داستان فراری را میگوییم که تاریخ را برای همیشه تغییر داد. کابل تابستان 2021 گرما سنگینی میکرد و شهر مثل همیشه در ترافیک و دود غرق بود. اما در دل کوچه ها، کافه ها و بازارها زمزمه مشترک پیچیده بود. طالبان نزدیک می شود. کسی باور نمی کرد کابل، قلب افغانستان، روزی به این سرعت سقوط کند. ولی هر روز که ولایت ها یکی یکی به دست طالبان می افتاد، نگرانی بیشتر می شد. در ارگ ریاست جمهوری، اشرف غنی در اتاق کارش نشسته بود. نگاهش گاهی به نقشه افغانستان می افتاد و گاهی به گزارش های روزانه‌ای که فرماندهان امنیتی می فرستاد. او می دانست که حلقه محاصره هر روز تنگتر می شود. نزدیکترین مشاورانش حمدالله محب، فضل احمد معنوی و چند چهره دیگر دایم در گوشش می خواند که باید تصمیمی سریع بگیرد. اما کدام تصمیم؟ غنی مردی بود که خود را معمار دولت سازی می دانست. سالها در دانشگاه‌های غربی تدریس کرده بود و در کتابهایش از بازسازی افغانستان سخن گفته بود. اما حالا همه چیز در برابر چشمانش فرو می‌ریخت. ارتشی که میلیون‌ها دلار برایش هزینه شده بود، بدون جنگیدن فرو پاشید. والی‌ها یکی پس دیگری فرار کردند یا تسلیم شدند و اعتماد مردم خیلی وقت بود شکسته بود. اما فقط طالبان نبودند که کابل را محاصره کرده بودند. سایه آمریکا هم روی ارگ سنگینی میکرد. 1 سال پیش در دوحه آمریکا مستقیما با طالبان توافق کرده بود. در آن نشست تاریخی دولت غنی تقریبا نادیده گرفته شد. آمریکا وعده داد نیروهایش را بیرون ببرد و طالبان هم تعهد دادند با آمریکا یا حمله نکنند. جریان داره. هنوزم جنگ جریان داره. برای شما بهتر معلوم است که تا حال هم در اینجا بین امارات اسلامی افغانستان و بین ایالات متحده آمریکا توافقنامه صورت گرفته. بله، حال شما افغانان. از همان روز همه فهمیدند که نقش غنی در معادله کم رنگ شده است. صبح 15 آگوست خبر رسید که طالبان به دروازه های کابل رسیدند. شایعه ها پخش شد، طالبان وارد شهر شدند، آنها در کوتل خیرخانه ایستادند و حتی صدای تیراندازی ها در شهر شنیده می شود. ترس همچون آتشی زیر خاکستر همه جا شعله گرفت. در همین لحظات حساس در ارگ جلسه فوق‌العاده‌ای تشکیل شد. اشرف غنی با چهره خسته وارد شد، نگاهش پر از اضطراب بود، اما صدایش همچنان خشک و رسمی. او گفت: من نمیخواهم کابل دوباره صحنه جنگ شود. نمیخواهم هزاران نفر قربانی شود، همان طوری که در جنگ‌های گذشته شد. اما حقیقت این بود که غنی نه فقط نگران مردم، بلکه نگران خودش هم بود. او میدانست که اگر طالبان به ارگ برسد، سرنوشتش مانند نجیب الله خواهد شد. رئیس جمهوری که در سال 1996 به دست طالبان اعدام شد و جسدش در چهارراه آویزان شد. مشاوران نزدیکش پچ پچ می‌کردند. بعضی‌ها می‌گفتند باید بماند و مثل یک رهبر بجنگد، بعضی‌ها اصرار داشتند که بگریزد چون دیگر همه چیز تمام شده است. در همین زمان تلفن‌های مشکوک از سفارت آمریکا هم رسید. روایت‌ها می‌گوید که دیپلمات‌های آمریکایی از غنی خواسته بودند استعفا دهند یا آماده خروج فوری شوند. بعضی تحلیلگران بعدها گفتند که فرار غنی بخشی از یک سناریوی هماهنگ بود تا طالبان بدون درگیری وارد کابل شوند و انتقال قدرت به سرعت انجام گیرد. ظهر همان روز یک هلیکوپتر نظامی آماده شد. غنی، همسرش رولا و حلقه کوچک از نزدیکانش سوار شدند. کسی دقیقاً نمی‌دانست مقصد کجاست: تاجیکستان، ازبکستان یا جای دیگری.
دروازه هلیکوپتر بسته شد و پرنده آهنی از بام ارگ به هوا برخاست. همان لحظه بود که کابل برای همیشه رئیس جمهورش را از دست داد. اما چرا رفت؟ برخی میگوید او میخواست از خونریزی در کابل جلوگیری کند. روایت دیگر این است که او میترسد طالبان او را به سرنوشت خونین دچار کند. و بعضیا باور دارند که او در نتیجه فشار آمریکا و معامله‌های پشت پرده مجبور به ترک شد. شایعه کیسه های پر از پول هم به این روایت ها اضافه شد. ادعایی که هنوز هم بحث برانگیز است. وقتی خبر فرار غنی در شهر پیچید، مردم در خیابان ها حیران ماندند. عده‌ای فریاد زدند او کشور را فروخت، بعضیا با خشم گفتند فرار کرد و ما را تنها گذاشت و عده‌ای دیگر آه کشید و زمزمه کرد شاید راه دیگری نداشت. در همان ساعت طالبان بدون شلیک گلوله‌ای وارد کابل شدند. پرچم سفیدشان بر فراز ارگ برافراشته شد. افغانستان وارد فصل تازه‌ای شد، فصل تاریک و مبهم. غنی اما در غربت میان کاخهای امن و دور از جنگ زندگی تازه‌ای آغاز کرد. او همچنان در سخنرانی‌هایش ادعا می‌کرد که به خاطر مردم رفته است، اما مردم افغانستان هر بار که نام او را میشنود بیشتر به یاد روزی میافتد که رهبرشان در سخت‌ترین لحظه پشتشان را خالی کرد.